بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. اللهم صل على محمد و آل محمد. القول فيما يذهب إليه أصحابنا المعتزلة في الإمامة والتفضيل والبغاة والخوارج. اتفق شيوخنا كافة رحمهم الله المتقدمون منهم والمتأخرون والبصريون والبغداديون على أن بيعة أبي بكر الصديق بيعة صحيحة شرعية، وأنها لم تكن عن نص، وإنما كانت بالاختيار الذي ثبت بالإجماع وبغير الإجماع كونه طريقا إلى الإمامة. پس همه شیوخ ما اتفاق نظر دارند از متقدمین و متأخرین، از بصریین و بغدادیین، که بیعت ابی بکر بیعت صحیح شرعی است، بر اساس نص نبوده بلکه تنها با انتخابی بوده است، بالاختیار الذی ثبت بالاجماع و بغیر الاجماع کونه طریقا الی الامامه. این که این انتخاب راهی است برای تعیین امام با اجماع و بغیر اجماع ثابت شده است. حالا به غیر اجماع شاید یعنی با مباحث کلامی طبیعتا. واختلفوا في التفضيل فقال قدماء البصريين كأبي عثمان عمرو بن عبيد وأبي إسحاق إبراهيم بن سيار النظام وأبي عثمان عمرو بن بحر الجاحظ وأبي معن ثمامة بن أشرس وأبي محمد هشام ابن عمرو الفوطي وأبي يعقوب يوسف بن عبد الله الشحام وجماعة غيرهم إن أبا بكر أفضل من علي عليه السلام، وهؤلاء يجعلون ترتيب الأربعة في الفضل كترتيبهم في الخلافة. عمرو بن عبید که خب از بزرگان معتزله سال 144 هجری از دنیا رفته است، زاهد بوده، از زهاد مشهوره. گفتن اصلش ایرانی بوده و پدرش در بصره شرطی حجاج ابن یوسف ثقفی بود و خیلی مورد توجه منصور عباسی بود. منصور او رو خیلی دوست می داشت و وقتی که عمرو بن عبید از دنیا رفت، منصور براش یک مرثیه گفت و میگن این تنها مرثیه است که خلیفه ای برای کسی گفته است. و علی بن عمر دارقطنی هم کتابی دارد با عنوان اخبار عمرو بن عبید که جمع کرده. نظام هم که بسیار مشهور است. ابراهیم نظام میان سال 221 تا 231 از دنیا رفته. ابن خلکان میگه نظام ایرانی و بلخی و در نقل‌های دیگه میگن که در محله خراسانیان و مراوزه بصره میزیسته است. تقویت میکنه بلخی بودنش و ایرانی بودنش رو. و میگن که در بازار بصره مهره ها و سنگ ها رو به رشته میکشیده، شغلش این بوده و به همین جهت به نظام مشهور شده، ملقب شده. قولی است که حالا به هر حال شاید اساسی داشته است. خب ایشون یک فیلسوف تلقی میشه. میدونید که فیلسوفان این دوره همین متکلمان معتزلی هستن. هنوز فلسفه به عنوان علم، یک شاخه علمی جداگانه از کلام شکل نگرفته در اینجا. و این هم خب فیلسوفه، یعنی به آثار فلسفی فیلسوفان طبیعی و الهی اهتمام داشت و اهتمام زیادش به این آرا طبیعتاً متهمش میکنه به زندقه و الحاد. برای همین ردود زیادی هم برش نوشته شده. اینها میدونید که توی این دوره‌ای که قرن سوم است و قرن چهارم، این طبقات مختلف معتزله با رابطه شاگردی و استادی که دارن ردود زیادی بر هم دیگه نوشتن. یعنی دوره رونق
مباحثات و جدل‌های کلامی است و بین استاد و شاگرد هم گاهی ردود تندی نوشته شده است. لذا و طبیعتاً هر کدوم هم اتباعی داشته و لذا در کتب به عنوان فرقه کلامی مثلا نظامیه، همه اینها یه فرقه کلامی طبیعتاً بهشون نسبت داده شده، حالا همه نگیم اکثرا. ولی خب ایشون یعنی عمرو بن عبید شاخص در بصری هاست، یعنی مکتب کلامی بصره اگر 3 تا شاخص داشته باشه، یکی ابوالهذیل علافه، بعد شاگردشه که همین عمرو بن عبید است و بعد شاگردش است که جاهز. این 3 نفر نمایندگان اصلی بصریون هستند. یک ردیه هایی هم بین ابوالهذیل علاف و خود نظام هم روی بحث جزء لا یتجزأ که خیلی مثلا تمرکز کرده ایشون رد و بدل شده. با هشام ابن حکم هم مناظرات دارد. منکر ادراک روحه و میگه که روح بعد از مرگ نمیتونه چیزی رو ادراک بکنه، چون برای ادراک نیازمنده به حواس و قوای حاسه است. قوای حاسه هم از دست رفته، بنابراین روح پس از مرگ هیچ چیزی را درک نمیکنه، ادراک نمیکنه. و خب مناظراتی که با هشام بن حکم داره. آدمی بوده با حافظه، قرآن رو کامل از برداشت، حافظ قرآن است، حافظ اناجیل است، حافظ تورات است و لابد کتاب‌های دیگر. توی بغداد وقتی که جعفر برمکی بهش میگه که تو کتاب ارسطو رو نمیتونی بخونی، بهش میگه اگه میخوای من الان از اول تا آخر کتاب رو از حفظ میخونم. ظاهرا حافظه خیلی خوبی داشته. یه چیز ادبی هم هست و اون اینه که خیلی عنایت داشته به ابونواس، شاعر مشهور عرب در اون دوره. ابونواس متوفی آخر قرن دومه و خیلی از شعرهای ابونواس خوشش آمده. مخصوصا یک جا راجع به جزء لا یتجزأ ابونواس حرفی زده، خیلی مایه اعجاب ایشون شده. و یک جا در یک خمریه‌ای ابونواس 2 بیت ناظر به ابراهیم نظام آورده که یعنی ابتداءً که قصیده خمریه‌ای است. فقل لمن یدعی فی العلم فلسفة حفظت شیئا و غابت عنک اشیاء، که مثل شده تا به امروز همه استفاده میکنن، خیلی معروف این مصرع. فقل لمن یدعی فی العلم فلسفة حفظت شیئا و غابت عنک اشیاء. چرا جاش تو خمریه است؟ چون طبیعتاً نظام قائل به این است که مرتکب گناهان کبیره مشمول عفو الهی نمی شود. این دیگه بحثی است خیلی شایع در میان معتزله، بحث منزله بین منزلتین در بحث ایمان و کفر، جایگاه فسق. و میگه که فاسقی که گناه کبیره مرتکب شده، کسی که مرتکب کبیره است مخلد فی النار است و به بهشت نمیره. جاش توی خمریه است، چون داره شراب میخوره و با شراب خلاص توصیف میکنه. اونجا بهش میگه که فقل لمن یدعی فی العلم فلسفة حفظت شیئا و غابت عنک اشیاء لا تحضر العفو ان كنت امرئا حرجا فان حضرکه فی الدین ازراء. این تنقیصه که تو داری میکنی که میگه عفو شامل ما نمیشود. این هم که مسئله معروفی. خود ابراهیم نظام هم به فسق مشهور بوده است در شرح حالش که میارن و خود ابونواس هم به فسق او خردگیری میکنه در اشعارش. یک کتابی هم حالا راجبش نوشته ها زیاد هست. یک کتابی از محمد عبدالهادی ابوریده هست، جامعت فؤاد الاول در مصر، حدود نمیدونم 60 سال پیش چقدر درباره ابراهیم نظام چاپ کرده در قاهره. ابن ابوالحدید باز متعرض این آقا میشه. مثلا میگه کتاب نکت داره که داره درش رد اجماع میکنه و طعن بسیاری بر صحابه دارد
در اون کتاب، چون میخواد به هر حال زیرا به اجماع بزنه. تو جلد 6 هم متاعنی درباره امیرالمؤمنین علیه السلام آورده است قدله الله، که ابن عبدالحدید در جلد 6 این متاعن رو آورده و یکی یکی رد کرده. جاهز رو هم که دیگه اینقدر معروفه که نیاز به توضیح نداره، شخصیت بسیار بسیار مشهوری است و طبیعتاً اولاً به ادب مشهور است و بعد به کلام، چون آثارش سابقه کلامی نداره، یعنی سابقه ادبی برش حاکم هست تا بر سابقه کلامیش. متوفای 255، یعنی سالی که حضرت حجت عجل الله تعالی فرجه الشریف به دنیا آمده، جاهز از دنیا رفته است. کتاب‌هاش هم که خیلی زیاده، گفتن نداره، یعنی اصلا نمیدونم کتاب شناسی‌ها چجوری کتاباشو میارن، توی هر علمی تصنیفی داره. کتابای مشهورش که الحیوانشه و نمیدونم البیان و تبیین یا تبیین که میگن، بخلا، نمیدونم آسمانیش که رد داره، اینها خب کتابای مشهورشن. در هر شاخه‌ای از علوم که شما بگید این آقا کتاب نوشته. در آداب دزدی کتاب نوشته که دزدا چه چیزایی رو باید مراعات کنن، چه کار باید بکنن، چه کار نکنن، و خیلی هر چی که بگید هست. و حتی در دین و مذهبش هم هیچ استقامتی نداره، به یاروی زیدیه میاد، به یاروی خوارج میاد، به یاروی بله همه جوره کتاب نوشته، نان به نرخ روز خوره. و یک کتابی آقای زکاوتی قراگوزلو دربارش نوشته که فکر کنم تا اون سلسله طرح نو یکیش جاهزه که ایشون نوشته. خب لقب جاهزش هم که میدونید به خاطر لجحوظ عینیه، برای برآمدگی چشماش میگیم و قلمبیده بود و خیلی بسیار چهره زشتی داشت، ظاهرا از نوزادی چشماش این شکلی بوده و قیافه خیلی زشتی داشت و بهش جاهز گفتن. ثمامة ابن اشرس هم که باز از بزرگان معتزله است، در دربار عباسیان بوده با هارون و بعد با مأمون، و خب او هم نظریاتی داره در حسن و قبح عقلی و تولد و خلق افعال و همین مباحثی که مورد بحثشون هست. و جاهزم در آثارش ازش متعدد نقل میکنه. حدثنا ثمامه، اخبرنا ثمامه، همین ثمامة ابن اشرس است. اینم یه قصه داره. قصهش اینه که هارون به خاطر الحاد و کفرش که حرفای کفرآمیز میزد انداختش توی زندان و بعد از مدتی عفوش کرد و آوردش بیرون و جلیس هارون شد. یه وقتی توی به هارون میگه که حالا توی قصه‌ای که نمیدونم سوال میکنه بدبخت این آدم کیه چیه، اونجا به هارون میگه که این زندانبانی که من داشتم خیلی آدم بی سوادی بود و این یه وقت داشت قرآن میخوند فویل یومئذ للمکذبین، به جای اینکه مکذب بخونه در حقیقت مکذب خوند، مفعولی خوند. میگه منم برگشتم گفتم المکذبون هم الرسل، و این فکر میگم من دارم میگم که مثلا خود پیغمبرها خودشون دروغگوان. و میگه برگشت به من گفت که به من گفته بودن تو ملحدی و کافری و نمیدونستم دیگه واقعا اینجوری، و خیلی من اذیت کرد دیگه. آدم بی سواد نمیشه حالیش کرد که دیگه. و هارون هم مثلا خیلی خوشش اومده بوده از این قصه و میخندیده. هشام ابن عمرو، یوسف ابن عبدالله شحام، اونم قرن سومه، اینم متوفای 267. شحام رئیس دیوان خراج تو دستگاه واسق عباسی بود. و اینها چیه قولشون؟ ان ابابکر افضل من علی علیه السلام و هؤلاء یجعلون ترتیب الاربعه فی الفضل کترتیبهم فی الخلافه. ابوبکر از عمر افضل است، عمر از عثمان افضل است و عثمان از العیاذ بالله امیر المؤمنین علیه السلام. وقال البغدادیون قاطبة قدماؤهم ومتأخروهم كأبي سهل بشر بن المعتمر وأبي موسى عيسى بن صبيح وأبي عبد الله جعفر بن مبشر وأبي جعفر الإسكافي وأبي الحسين الخياط وأبي القاسم عبد الله بن محمود البلخي وتلامذته. بغدادیون چی میگن؟ ان علی علیه السلام افضل من ابی بکر، که امیر المؤمنین از ابوبکر افضل است.
بشر ابن المعتمر متوفای 210 استاد اون ثمامه است، ثمامه ابن اشرس. ایشون مجالس درس داشت در بغداد. این رو هم هارون به زندان انداخت به خاطر اتهام به تشیع و اون تو زندان یه رساله‌ای نوشت در رد روافض و علیه روافض و از زندان خودشو آزاد کرد. این آقا هم بعداً در کنار مأمونه و قلقشندی توی صبح الاعشای دایره المعارف معروف میگه که این بشر ابن معتمر از گواهان امضای سند ولایت عهدی امام رضا علیه السلام بود و البته شاعر هم بود، جاهز شعرش رو میاره. در حیوان ابن ندیم میگه کلیله و دمنه رو هم همش رو به نظم در آورده بوده است. عیسی ابن صبح هم که متوفای 226 شاگرد بشر ابن معتمره. این آقا قائل به نظریه صرفه بود. نمیدونم قبل از این هم، حالا دیگه من سررشته‌ای تو این مباحث ندارم که قبل از ایشون هم کسی نظریه صرفه داره یا نه. میاد تا دیگه ما تو دوره‌های متأخر قائلین داریم. ایشون قائل به نظریه صرفه است، یعنی درباره اعجاز قرآن میگه که اینطور نیست که انسان ها نتونن مثل قرآن کلامی بیارن، میتونن بیارن، قشنگترش رو هم میتونن بیارن، ولی خداوند جلوی این امر رو میگیره و کسی نمیتونه اقدام به همچین کاری بکنه. و خب نظریاتی هم داره. عقایدش توی بحث رؤیت خداوند و تکفیر عدم قائلین به رؤیت خداوند، اونا رو تکفیر میکنه. یه کسی بهش میگه که این بهشتی که عرضها السماوات والارض، این ظاهرا فقط تو توش هستی و شاید 2-3 نفر دیگه که قائل به رؤیت خداوند باشن. اگه قرار باشه که قائلین به عدم رؤیت همه کافر باشن. خب این جعفر ابن مبشر رو داریم که این هم باز متوفای 234. ابو جعفر اسکافی شخصیت بسیار مهمی است. ابو جعفر اسکافی متوفای 220، اصلش از سمرقند، شخصیت بسیار ویژه‌ای است، بسیار مورد احترام معتصم عباسی است، صاحب المعیار و الموازنه که میشناسید، کتابی است بسیار ارزنده و بسیار مهم درباره فضائل امیرالمؤمنین و کلمات امیرالمؤمنین و خطب و نامه‌ها. کتاب المعیار و الموازنه رو مرحوم محمد باقر محمودی اعلی الله مقامه تصحیح کردن و چاپ کردن. آقای دکتر حسن انصاری توی همین کاتبان یه وقتی مقاله خوبی درباره ابو جعفر اسکافی داشت و توی یادداشت دیگه هم گفت که تأکید میکرد که با وجود به نسخه خوبی که ازش هست، نمیم 2 نسخه توی مرعشی داره، یه نسخه یمنی توی کتابخونه مرحوم آقای روزاتی داشت که ایشون میگه من عکسشو دارم، میگه که بسیار شایسته است که تحقیق دوباره‌ای برای این کتاب مهم انجام بشود و دوباره چاپ بشه. حالا ما که در مرکز مطالعات میراث علوی هستیم، امیدواریم که مدیریت محترم به اینم توجه کنن اگر زمینش فراهم شد همینجا این کار واقعا انجام بشه. کتاب ارزنده و مهم و قدیمی و خیلی مهمه دیگه. متوفای 220، یعنی یه کتابی شما از قرن دوم تقریبا دارید در فضائل امیرالمؤمنین و کتب و خطب امیرالمؤمنین. خیلی کتاب مهمی است. توی جلد 4 شرح ابن ابوالحدید میگه کان من المتحققین بموالات علی علیه السلام والمبالغین فی تفضیله وإن كان القول بالتفضيل عاما شائعا في البغداديين من أصحابنا كافة إلا أن أبا جعفر أشدهم في ذلك قولا وأخلصهم فيه اعتقادا. و یک کتابم با عنوان مقامات فی تفضیل علی علیه السلام هم
دارد. ابوالحسین خیاط هم که متوفای 300 شخصیتی نیست که اطلاعاتی از زندگانیش داشته باشیم، حکایتی ازش داشته باشیم و مال دوره‌ای است که دیگه معتزلیان چندان جایگاهی در بغداد ندارند. بعد از دوره مهنت، وقتی که اون فتنه، اون مهنه خیلی ها رو به بند کشید، خیلی ها رو نمیدونم به زنجیر کشید و حالا داستانش که مفصله، بعدش دیگه اینها به کناره رفتند و با قدرت فاصله گرفتند و ابوالحسین خیاط مال این دوره است. طبیعتا دیگه خیلی نمود ندارد در تاریخ. تو اون دوره هم ابن راوندی داره به این معتزلیان خیلی میتازه، یعنی همه جوره مورد حملن، هم از جهت علمی مورد حملن، هم از جهت حکومتی، دیگه پشتیبانی نمیشن در حقیقت. نویسنده کتاب الانتصار استاد ابوالقاسم بلخی معروف هم که هست. این الانتصار هم یک نسخه کهن قرن 4 ازش مونده، در رد اون فضیحة المعتزله است که ابن راوندی نوشته است و از یه جهت مهمه، به خاطر اینکه توی اثرش میبینید که عنوان معتزله با عنوان شاخه‌ای که این اصحاب فکر درش هستند رو اینجا تقریبا به صورت رسمی تا اون وقت خودشون رو متکلم میدونن، صرفا نه با عنوان معتزله شناخته میشن و حتی اون اصول پنجگانه اعتزال رو هم ایشون تدوین کرده و آورده از توحید و عدل و وعد و وعید و المنزله بین المنزلتین و امر به معروف و نهی از منکر. و ابوالقاسم عبدالله ابن محمود بلخی که به کعبی هم مشهوره، متوفای 319، به کعبی هم مشهوره، فرقه‌ای هم که دنبال اینن به کعبیه شهرت دارن. این ابوالقاسم بلخی رهبرشونه. ایشون به بلخ رفت و آمد داشت، یعنی صرفا فقط توی بغداد نبود، میرفته به خراسان و برمیگشته، به نخشب رفته، مدتی کاتب محمد ابن زید داعی از امرای طبرستان بوده، مدتی وزیر احمد ابن سهل مروزی بود که از فرماندهان نصر سامانی بود که یه مدتی خراسان رو گرفت و مسلط شد و بعد شکست خورد و تو شکستش همین جناب ابوالقاسم بلخی هم تو زندان افتاد و در گسترش اعتزال نقش داشت، یعنی خیلی در انتشار تفکرش و تربیت افراد اهمیت داشت. برای همین اهل سنت خیلی باش مخالف بودن و خصوصا ابو منصور ماتوریدی خیلی بهش حمله کرده. این اهل سنت و اهل حدیث این رو به عنوان یک خطر جدی تلقی می‌کردن. یک روابطی هم با محمد ابن زکریای رازی داشته که توی کتب مستور ابو ریحان بیرونی بهشون اشاره میکنه. با ابن قبی رازی شیعی هم ارتباط داشته. جنید صوفی معروف رو هم از نزدیک دیده و خیلی ازش تمجید کرده و خدمت شما عرض شود که تفسیر قرآن داره ابوالقاسم بلخی، تفسیرش هم که میشناسید دیگه، هم در سعد السعود ابن طاووس و هم در تبیان شیخ طوسی ازش نقل میکنند. یه چیزی هم که ازش نقل میکنن نفی عالم ذره که این احادیث عالم ذر رو قبول نداره و میگه عالم ذر یک بیان استعاری است برای فطرت و عقل که ربوبیت پروردگار را پذیرفته است. همین حرفی که مثلا شیخ مفید در اجوبة المسائل الثرویه هم میگه که از این کاملا یک بیان استعاری است و میگه مگر بیان استعاری کم داریم توی قرآن، این هم یکیش، چرا اینجا حتما میخواید این بیان حقیقی باشه؟ خب این هم استعاری است. و جناب آقای دکتر عباس زریاب خویی مقاله مفصلی راجع به ابوالقاسم بلخی نوشته است. اینجا باز توی شرح نهج البلاغه ابن ابی الحدید بهش نظام هم داره. آفرین. خب اینا قائلن به افضلیت علی بن ابی طالب علیه السلام بر ابوبکر. و الی هذا المذهب،
ذهب من البصريين ابو علی محمد بن عبد الوهاب الجبائي اخيرا وكان من قبل من المتوقفين كان يميل الى التفضيل ولا يصرح به وإذا صنف ذهب إلى الوقف في مصنفاته وقال في كثير من تصانيفه إن صح خبر الطائر فعلي أفضل. خب ایشون قائل به توقف بود در افضلیت امیرالمؤمنین بر اون صحابه دیگر و چیزی نمیگه و آخر به افضلیت امیرالمؤمنین رأی داده است و در تصانیفش گفته اگر خبر طائر صحیح باشد یا همون حدیث الطیر مشهور در حقیقت مرحوم سید عبدالستار حسنی بغدادی خدا رحمتش کنه، ما یه بخشی هم از اون البیان تبیین جاهز رو پیش ایشون درس گرفتیم و ایشون میگفت که باید بگید خبر الطائر نه حدیث الطیر، چون نمیدونم طیر اسم جنسی است و اینجا طائر یک پرنده‌ای بود که در حقیقت بریان شده بود و آورده بودند برای رسول خدا. اگر این خبر درست باشد دیگه علی افضل است. جناب جبایی هم که خیلی معروفه، راجب اسمش من نگاه کردم دیدم توی لغت خیلی معانی متعددی داره. جبا، آب جمع شده در حوض، سر شاخ گاو، زنی که سینه‌اش کوچک باشد، شتری که کوهانش بریده باشد، نمیدونم از این حرفا. اما ظاهرا اسم جایی است در یمن و اسم روستایی است در خوزستان در شمال رود شوشتر و این خوزستانی است و خانواده‌اش در خوزستان صاحب نفوذ بودند و زندگی مرفهی در خوزستان داشته است آقای جبایی. ابن عساکر میگه که زبانش عربی نبود، یعنی حالا در خوزستانی هست اما زبانش ظاهراً از زبانهای ایرانی است، یعنی عربی نیست. پیوند سیاسی با بنی امیه داشت، از مروجان احادیث معاویه در عراق بود، ابن ابی شیبه و بخاری اینا آوردن و ابن ندیم میگه که ابو هاشم پدرش رو بعد از مرگ به جباء خوزستان منتقل کرد و در اونجا مدفونه ابو علی جبایی. آراء کلامیش در میان کتاب‌های متأخر خدمت شما عرض شود که مثل مقالات الاسلامیین اشعری و آثار قاضی عبدالجبار توی مغنی و دیگر کتاب نقل میشه، یعنی ما کتاب مانده‌ای از او نداریم، کتابی ازش باقی نمونده. خب ابو هاشم هم که با پدرش اختلافات بسیار زیادی داشت و در این زمینه حتی تکنگاری هایی هم نوشته بودند اون قدما و این ببینید دوره که یه مقداری فلاسفه اومدن تو میدون، یعنی اینجا کندی ظاهر شده به عنوان یه فیلسوف. تا حالا اینها اگر که با هم دیگه نزاع داشتن نزاعشون داخلی بود، بین خودشون بود. اهل حدیث که با معتزله مشکل داشتن اگر که در برابرشون بودن از جهت علمی باشون حرفی نداشتن بزنن، چون زبونشون متفاوت بود. اینها به احادیث ارجاع میدادن، اینها به مباحث عقلی ارجاع میدادن، لذا آسیب جدی از اهل حدیث نمیدیدن. ولی الان وقتی فیلسوف آمده و فیلسوف داره با فلسفه‌ای که رنگ اسلامی نداره با اینها میجنگه، درگیری‌های معتزله خیلی جدی‌تر میشه، خیلی بیشتر به چالش کشیده میشن و به هر حال ابو زید بلخی، ابو نصر فارابی، اینا نسل بعد از کندی هستن، اینا همه دارن با این متکلمین خلاصه چیکار میکنن؟ کلنجار میرن و بهشون اشکالاتی میکنن و اینها به میدان اومدن و اینا باید همیشه دفاع کنن از خودشون. ابو هاشم هم که با ابو علی مشکل داره متأثر از این جریان فلسفی. خود ابو علی جبایی هم به خاطر اینکه یه مقداری زیادی با این متون فلسفی ارتباط گرفته متهم به اینه که از مأثورات نبوی فاصله گرفته است
یعنی اون همین مقداری، حالا پسرش که خیلی بیشتر، خودش هم همچین اتهامی بهش میزنن. خب پس اینم که نظر ابو علی جبایی است. ثم ان قاضي القضاة رحمه الله ذكر في شرح المقالات لأبي القاسم البلخي أن أبا علي رحمه الله ما مات حتى قال بتفضيل علي عليه السلام، وقال إنه نقل ذلك عنه سماعا ولم يوجد في شيء من مصنفاته. ازش سماعا نقل شده که آخرش قائل به افضلیت شده و در آثارش نیست. و قال ايضا ان ابا علی رحمه الله، این قاضی القضاة یعنی عبدالجبار صاحب مغنی، و قال ايضا ان ابا علی رحمه الله یوم مات استدنى ابنه ابا هاشم الیه، وقتی که روزی که مرد پسرش رو خواند که بهش نزدیک بشه، و کان قد ضعف عن رفع الصوت، نمیتونست با صدای بلند حرف بزنه، فالقا الیه اشیاء، چیزهایی رو بهش گفت قبل از مرگش، من جملتها القول بتفضیل علی علیه السلام، از جملش این بوده. این مقالات ابوالقاسم بلخی رو قاضی عبدالجبار شرح کرده باشه، ظاهرا تنها جایی که گفته شده همینجاست که ابن ابوالحدید میگه، یعنی جای دیگه ای ما سراغ نداریم که عبدالجبار شرح مقالات ابوالقاسم بلخی نوشته باشد. و ممن ذهب من البصريين الى تفضيله عليه السلام الشيخ ابو عبد الله الحسين بن علي البصري رضي الله عنه. این آقا همون که معروف به جعل اسمشه، جعل یعنی نوشیست، شاگرد ابوالحسن کرخی است، فقیه و متکلم بزرگ حنفیان بغداد و استاد قاضی عبدالجبار و استاد شیخ مفید که پیشش درس خونده. خب ایشون که در همون دوره ضعف معتزلیان بغداد بود، به آل بویه نزدیک میشه و خب متهم به نزدیکی به شیعیان، شاگرداشان که همه اکثرا زیدی هن، روابط بسیار نزدیکی با صاحب ابن عباد داشت. ابو حیان توحیدی خیلی با صاحب ابن عباد بده و یه اتهاماتی به ابو عبدالله بصری میزنه، از جمله میگه که 20 سال مثلا جاسوسی میکرد برای صاحب ابن عباد، یه همچین اتهاماتی داره. یا میگه که ابو عبدالله بصری رساله ای نوشت و صاحب ابن عباد رو به عنوان مهدی منتظر معرفی کرد که او مهدی منتظره و این رو با آب طلا نوشتند و فرستادند برای قابوس ابن واشمگیر در گرگان و چه میدونم، حالا اینا حرفایی که ابو حیان توحیدی داره میزنه، نمیدونم با توجه به مخالفتی که با صاحب ابن عباد داره چقدر قابل اعتناست. و خب ایشون دیگه قائل به تفضیل امیرالمؤمنینه و خدمت شما عرض شود که قاضی عبدالجبار هم بهش لقب مفضل میده، یعنی کسی که قائل به تفضیل امیرالمؤمنین است و قائل است که امیرالمؤمنین افضل بر تمام خلائق است در عالم بعد از رسول خدا. ایشون این نظر رو داره، لذا بهش میگه مفضل. کسی که داره دیگه مبالغه میکنه، ما میگفتیم حالا. و خدمت شما عرض کنم که میگه احادیث افضلیت امیرالمؤمنین بسیارند و مشهورند و اگر احادیثی در افضلیت کسی غیر از امیرالمؤمنین باشه بسیار کم و اخبار آحادند و حجیتی ندارند. با این وجود چرا باید دیگران رو افضل از علی بدانیم؟ حرفش اینه. اینا رو توی مغنی قاضی عبدالجبار اومده. یک کتاب درجات فی تفضیل علی ابن ابی طالب هم جناب ابن شهرآشوب بهش نسبت میده. یه از درجات بهش نسبت داده شده، یه از تفضیل که ظاهرا یک کتابن، از درجات فی تفضیل علی ابن ابی طالب. میگه کان متحققا به تفضیله و مبالغا فی ذلك و صنف فیه کتابا
مفردا. وممن ذهب إلى تفضيله عليه السلام من البصريين قاضي القضاة أبو الحسن عبد الجبار بن أحمد رحمه الله، خود قاضي عبد الجبار. ذكر ابن متويه عنه في كتاب الكفاية في علم الكلام أنه كان من المتوقفين بين علي عليه السلام وأبي بكر، ثم قطع على تفضيل علي عليه السلام بكامل المنزلة. اینو ابن متويه نقل میکنه که قاضی عبدالجبار هم قائل به افضلیت شد. و من البصريين الذاهبين إلى تفضيله عليه السلام ابو محمد الحسن بن متويه صاحب التذکره، همین آقایی که داشت نقل میکرد که شاگرد قاضی عبدالجبار هم هست و مدتی در خانهش زندگی کرده. نص في كتاب الكفاية على تفضيله عليه السلام على أبي بكر واحتج لذلك وأطال في الاحتجاج. متکلمه دیگه اون دوره است. یه کتاب التذکره‌ای که داره در قاهره چاپ شده، یه المحیط هم داره که چاپ شده، ولی این کتاب الکفایه باز هم ظاهراً فقط ابن ابوالحدید ازش نقل داره، جای دیگه نداریم ازش. ایشون قائل به عصمت امیرالمؤمنین علیه السلام در میان همه این آقایون و درباره واجب العصمه بودن امیرالمؤمنین حرف میزنه و بیان میکنه که معصوم بودن غیر از واجب العصمه بودن، واجب العصمه شأن بالاتریه، راجبش بحث میکنه. فهذان المذهبان كما عرفت. وذهب كثير من الشيوخ رحمهم الله إلى التوقف فيهما، وهو قول أبي حذيفة واصل بن عطاء رأس معتزلة شاگرد حسن، وأبي الهذيل محمد بن الهذيل العلاف من المتقدمين كذكرش بود. وهما وإن ذهب إلى التوقف بينه عليه السلام وبين أبي بكر وعمر قاطعان على تفضيله على عثمان. اگر از علی از عمر و ابو بکر افضل نباشه، قطعا از عثمان دیگه افضله. ما شیعیان باید بر مظلومیت امیرالمومنین گریه کنیم که این بحثا اصلا شکل گرفته که امیرالمومنین افضل است یا مثلا عثمان افضل است. ومن الذاهبين إلى الوقف الشيخ أبو هاشم عبد السلام بن أبي علي رحمهم الله، أبو هاشم جبائي، والشيخ أبو الحسين محمد بن علي بن الطيب البصري رحمه الله، متوفی 436، شاگرد عبدالجبار. یک کتاب المعتمد فی اصول الفقه داره که چاپ شده، اصول فقه شافعی است، توش دیگه بحث‌های اصول فقه از حقیقت و مجاز هست، نمیدونم قیاس هست، از حقیقت شرعی هست، حقیقت عرفی هست، کتابی است چاپ شده. وأما نحن فنذهب إلى ما يذهب إليه شيوخنا البغداديون من تفضيله عليه السلام، خودش هم که بغدادیه. وقد ذكرنا في كتبنا الكلامية ما معنى الأفضل، وهل المراد به الأكثر ثوابا أو الأجمع لمزايا الفضل والخلال الحميدة. حالا معنی این افضلیت توی کتب کلامیمون بحث کردیم که مراد چیه؟ مراد این که پاداش بیشتری نزد خداوند داره، منزلتش بالاتره، یا مزایای فضل داره و صفات حمیده دارد بیش از دیگران. افضلیتش از چه جهت است؟ و بینا انه علیه السلام افضل علی التفسیرین معا، بر هر دو وجه افضل است. وليس هذا الكتاب موضوعا لذكر الحجاج في ذلك. الان ما بحث کلامی و بحث افضلیت امیرالمومنین اینجا نمیخوایم بکنیم. وليس هذا الكتاب موضوعا لذكر الحجاج في ذلك أو في غيره من المباحث الكلامية لنذكره، ولهذا موضع هو أملك به. وأما القول في البغاة عليه والخوارج فهو على ما أذكره لك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.